ادامه آموزش قسمت قبل رو با هم ببینیم. برای بافت این رومیزی باید این گل‌ها رو یاد بگیرید. یکی این نمونه گل هست، یکی این نمونه هستش دوستان و یکی این برگ‌ها که به این صورت هستش که همه رو من دونه دونه براتون توضیح میدم. ابتدا با این گل شروع میکنیم. من اینا رو جمع کنم. خب ببینید اول این بافت رو براتون توضیح میدم. ابتدا باید یک دایره درست بکنید. ببینید نخ رو به این صورت دور دوتا از انگشتاتون بپیچید. بعد اینجا رو به صورت ضرب درید. بعد قلابتون رو از این زیر بذارید و این نخ رو در بیارید. به این صورت. وقتی نخ رو در آوردید 3 تا زنجیره بعد بزنید. 1 2 و 3. 3 تا زنجیره بزنید. نخ رو دور قلابتون بپیچید و به این صورت ببافید. ببینید اینو اینطوری نگه دارید. این نخ رو هم همزمان که دارید میبافید این زیر به این صورت که قرار بدید مخفی میشه. بعد این دونه اول رو 1 مرتبه ببافید. بعد این دوتا رو، بعد این دوتا به این صورت. حالا 1 زنجیره بینشون باید بزنیم. هر دوتا ببینید هر دوتا پای بلندی که حالا در نظر بگیریم 1 زنجیره هستش. خب 1 زنجیره زدیم. دوباره این کار رو باید انجام بدیم. دونه اول رو 1 مرتبه میبافم. بعد این دوتا با هم، این دوتا با هم. 1 بار دیگه این کار رو انجام میدم. دوباره 1 زنجیره و دوتا دیگه. یک زنجیره. ببینید به این صورت در میاد. دوباره 1 زنجیره میزنید. دوتا دیگه. باید 8 تا از اینا رو داشته باشید به صورت جفت جفت. خب ببینید الان چند تا شده؟ 1 2 3 4. 4 تا دیگه مثل همین من میبافم. الان ببینید اگه تک تک اینها رو بشمارم باید 16 تا از این پای بلند داشته باشیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 یا 8 تا جفت جفت باید داشته باشیم. خب به مرحله آخر که رسیدیم 1 زنجیره باید بزنیم و بعد ببینید این 3 تا زنجیره اولی که زده بودیم و کار نداریم. 1 2 3 توی این قسمت باید بست بزنید به این صورت و این نخی که اینجا مونده این رو باید بکشید سفت بشه که این فضای خالی تا اونجا که میتونیم کم بشه. ببینید به این صورت. حالا این نخ رو میتونید بچینید یا اینکه دوباره روی این نخ اصلیتون بندازید و بافتتون رو ادامه بدید. خب توی این قسمت 4 خب بستمون رو که زدیم، وقتی که بستتون رو زدید ببینید این فضاهای خالی رو که بین دوتا زنجیره دوتا پای بلند هست میبینید. باید قلابتون رو وارد اولین فضا بکنید و بعد یه دونه بست بزنید. یعنی رج بعدمون از اینجا شروع میشه. 4 تا زنجیره الان میزنم. 1 2 3 4. نخ رو 2 بار دور قلابتون بپیچید چون که ببینید این قسمت ها بلند هستش. به این صورت هست. 2 بار بپیچید. دوباره وارد همون فضای خالی بکنید و الان جفت جفت بگیرید. جفت
این دوتا با هم جفت و این دوتا هم با هم و بین هر کدوم از اینها 4 تا زنجیره هست. 2 3 4. دوباره نخل رو 2 بار دور قلاب بپیچید وارد فضای خالی بعدی. دوباره جفت جفت جفت. این نخل رو هم همینطور بین اینا میتونید اینجا رو هم قطع بکنید و دیگه کارتون رو ادامه ندید چون دیگه سفت شده. این قسمت رو هم با فندک حتما باید بسوزونید و بعد دوباره این کار رو انجام میدید تو همون فضای خالی. جفت جفت جفت. دوباره 4 تا زنجیره میزنید. 1 2 3 4 تا زنجیره میزنید. دوبار نخل رو میپیچید وارد فضای خالی بعدی میشید. جفت جفت جفت. دوباره 2 بار جفت جفت جفت. به همین ترتیب تا انتها من این رو میبافم. من این رو همونطوری که براتون توضیح دادم بافتم. الان رسیدیم به قسمت پایانی. قسمت پایانی رو هم این دوتا رو زدم. الان 4 تا زنجیره میزنم. 2 تا 3 تا 4 تا و بعد باید به این قسمت وصل بشه. 1 2 3 4 تا زنجیره‌ای که اول زده بودیم همینجا یه بست میزنم تو همین زنجیره 4می. ببینید نخم رو در میارم و از داخله میکشم بیرون به این صورت. و بعد الان باید رجی رو ببافیم که این قسمت ها بافتیم و پر کردیم. ببینید قسمت ابتدایی و انتهایی کوتاه‌تر از قسمت های وسطی هستش. به چه شکل بافته میشه؟ ببینید الان این فضای خالی که بین دو تا پای بلند هستش این رو به این صورت ببافید و بعد نخل رو دور قلاب بپیچید وارد فضای خالی بزرگ بشید و این 3 تا رو با هم در بیارید چون که گفتیم قسمت ابتدایی و انتهایی باید کوتاه‌تر باشه به این شکل میبافید. بعد 5 تا رو باید به این شکل ببافید. این 2 تا رو با هم در بیارید. این 2 تا رو با هم به این صورت بلندتر از این قسمت اول میشه. الان یکی بافتم. این 2 تا این 3 تا 4 تا و این هم 5می. خب این قسمت وسط رو بافتم. قسمت انتهایی هم مثل قسمت ابتدا باید به این شکل ببافید. 3 تا رو با هم در بیارید که اینا قدش کوتاه‌تر از قسمت وسطی بشه و به این شکل در بیاد. بین این 2 تا پایه هم ببینید قلاب رو وارد بکنید، نخل رو در بیارید و از داخل این بکشید بیرون. این قسمت تکرار همین قسمت هست دوستان. این 3 تا رو با هم 5 تا به این صورت. 1 2 3 4. ببینید این 2 تا با هم 2 تا با هم 5 و قسمت انتهایی این 3 تا با هم دیگه در میاد و بعد این قسمت وسط به این شکل دوباره قسمت بعدی. به همین صورت دوستان دیگه تکرار هستش. من تا انتها این رو میبافم. 2 تا 3 تا 4 5. قسمت آخرش باید 3 تاش با هم در بیاد. وارد این میشم. این 2 تا رو با هم میگیرم. به همین صورت ببینید به این شکل در میاد. این رو من تا انتها میبافم.
به قسمت پایانی رسیدیم. ببینید این فضای خالی رو دقیقا مثل همین قسمت ها که براتون توضیح دادم بافتم. الان باید اینجا یه بست بزنیم از همین اولین زنجیره‌ای که اینجا هستش. نختون قلاب رو وارد بکنید، نخ رو در بیارید و از زیر زنجیره قبلی بکشید بیرون. اینطوری اینا به هم دیگه وصل میشه. بعد الان نگاه بکنید اینی که من بافتم، حاشیه‌ای که براش درست کردم رو ببینید چقدر مرتب هستش، ولی الان این به این صورت نیست. ببینید پشتش به این صورته. برای اینکه اون حاشیه رو داشته باشید باید تک تک این کار بست زدنتون رو ادامه بدید. فقط خیلی نختون رو نکشید که جمع نشه. ببینید تو هر زنجیره نخ رو در بیارید و از زیر زنجیره قبلی بکشید بیرون. به این صورت تا پایان به این شکل هستش. داخل تک تک زنجیره ها این کار رو من انجام میدم تا برسم به ابتدای کار که اینجا هستش و کارم رو شروع کرده بودم. کل قسمت ها رو به همون صورت من بافتم. ببینید به این شکل در اومده و الان رسیدیم به قسمتی که ابتدای کار بود. ببینید این زنجیره‌ای که اینجا هست و ابتدای کارمون بود، شروع کرده بودیم، باید این نخ رو ببریم قسمت این دونه رو باید قسمت پشت ببریم. قلاب رو به این صورت وارد میکنیم و این رو باید ببرید این قسمت پشت. وقتی که بردید قسمت پشت، اینجا این رو محکمش بکنید، یک زنجیره بزنید و بعد نختون رو بچینید. ببینید بافتتون به این شکل در میاد. این نخ رو بچینید و با یک قلاب نازک یا با یک سوزن این نخی که اینجا مونده رو بیایید از این قسمت ها، ببینید از این قسمت ها این نخ رو به این شکل در داخل بکنید که دیگه مشخص نباشه و بعد انتهای نختون رو با فندک بسوزونید که در نره. رو تا این قسمت ها میتونید داخل بکنید. و اگه با سوزن راحت تر هستید میتونید از سوزن استفاده بکنید. به این صورت این رو داخل بکنید و بعد نخ اضافی رو بچینید و این نوکش رو فندک بزنید که در نره. من این کار رو انجام میدم و بعد گل بعدی رو با هم میبافیم. خب الان میخوام بافت این نوع گل رو بهتون توضیح بدم دوستان. ببینید این قسمت هم دقیقا مثل همون گل باید یک حلقه درست بکنید. به همون صورتی که براتون توضیح دادم حلقتون رو درست بکنید. برای این گل ببینید یک دونه زنجیره بزنید ابتدای کار و بعد 12 تا باید پای کوتاه بزنید. 1 2 3 4 5 6 7 8 نخ رو بکشید 9 10 11 12 تا که زدید ببینید این قسمت
باید نختون رو قلاب رو وارد بکنید و این رو از زیر این بکشید بیرون و یک بست بزنید. وقتی این کار رو کردید این نخ رو بکشید که این فضای خالی فضا کمتر بشه به این صورت. و بعد این نخ رو بندازید روی این که اینطوری انجام بدیم و داخل این مخفی بشه. الان اینجا 5 تا زنجیره بزنید. 1 2 3 4 5. 5 تا زنجیره بزنید، نخ رو دور قلابتون بپیچید و بعد از زنجیره‌ای که بعدش هست ببینید این قسمت قلابتون رو وارد بکنید، نخ رو در بیارید. خب نخ رو که در آوردید ببینید یک مرتبه این رو ببافید، بعد این دوتا رو با هم ببافید، این دوتا رو هم با هم. بین هر کدوم هم 2 تا زنجیره باید بزنید. 2 تا زنجیره میزنیم، دوباره نخ رو دور قلاب میپیچیم، توی زنجیره بعدی دوباره این کار رو تکرار میکنیم. یک بار این رو میبافیم، این دوتا رو با هم، این دوتا رو هم با هم. دوباره 2 تا زنجیره میزنم. ببینید این نخ هم همینطور میادش جلو و بسته میشه. دوباره توی زنجیره بعدی یک بار این رو میبافم، این دوتا با هم، این دوتا با هم. 1 2 تا زنجیره، وارد تو زنجیره بعدی. یک مرتبه دوباره 2 تا زنجیره. دوستان به همین صورت تا انتهای این کار رو باید انجام بدید. یعنی به این صورت این رو میبافم تا برسم به این قسمت. الان به قسمت انتهایی رسیدیم. 2 تا زنجیره زدم و فقط یک زنجیره مونده اینجا. ببینید اینجا یک دونه هم اینجا میزنم، یک دفعه این رو میبافم، این دوتا با هم، این دوتا هم با هم و 2 تا زنجیره دوباره میزنم و اینجا باید وصل بکنیم. خب این ابتدای کار 5 تا زنجیره زده بودیم دیگه. ببینید 1 2 تا باید این قسمت باشه. الان 1 2 توی سومی، بستمون رو توی سومی میزنیم. نخ رو در میارم، از زیر این میکشم بیرون. این رج هم تموم شد. الان رسیدیم به این قسمت که باید پر بکنیم. 3 تا زنجیره باید بزنیم. 1 2 3. این قسمت نخ رو 2 بار روی قلابتون بپیچید به این صورت و بعد وارد این فضای خالی بکنید. حالا 2 تا 2 تا جفت جفت جفت. دوباره 2 بار نخ رو بپیچید، یک مرتبه دیگه. ببینید این 2 تا با هم، این 2 تا با هم، این 2 تا با هم. الان 3 تا زنجیره بزنید. 2 تا 3 تا. ببینید این سمت 3 تا زنجیره بود دیگه، این سمت هم 3 تا زنجیره. این باید بیاد این قسمت پایین به این شکل در بیاد. قلاب رو وارد بکنید، اینجا رو به این صورت بست بزنید. ببینید به این صورت که ببافید به این شکل در میاد. حالا باید توی فضاهای خالی که اینجا هست 12 تا فضای خالی به وجود اومده دیگه. باید این کار رو تکرار بکنیم. الان وارد فضای خالی بعدی میشیم، یه بست میزنیم و بعد کارمون رو دوباره شروع میکنیم با 3 تا زنجیره. 1 2 3. نخ رو 2 بار دور قلاب میپیچم، وارد فضای خالی میکنم، جفت جفت جفت. یک بار دیگه جفت جفت جفت. 3 تا زنجیره میزنم. 2 تا 3 تا قلاب رو وارد میکنم و یک بست میزنم. ببینید به این شکل. دوباره وارد فضای خالی بعدی میشم، یک بست میزنم و دوباره کارم رو اینجا شروع میکنم. 1 2 3. 3 تا زنجیره، نخ رو 2 بار بپیچید، این 2 تا با هم، این 2 تا با هم، 2 تا با هم، این 2 تا با هم، جفت
جفت. 3 تا زنجیره میزنم، 2 تا، 3 تا. ببینید 3 تا زنجیره که زدید قلاب رو وارد بکنید، نخ رو در بیارید و بست بزنید به این صورت. دوباره به همین ترتیب دوستان کارمون رو تکرار میکنیم تا کل این قسمت ها رو پر بکنیم. من این کار رو انجام میدم. من کل فضاهای خالی رو به همون صورتی که براتون توضیح دادم پر کردم و الان رسیدم به قسمت آخر که 3 تا زنجیره زدم و این قسمت پایین بستم رو زدم. ببینید آخرین زنجیره‌ای که این وسط هست، این قسمت، قلابتون رو وارد بکنید. این دونه باید بره قسمت پشت دوستان. به این صورت این رو با قلابتون ببرید قسمت پشت. قسمت پشت که بردید 1 دونه زنجیره بزنید برای اینکه محکم بشه. به این صورت 1 زنجیره بزنید و دیگه نختون رو بچینید. نخ رو بچینید و این رو از این قسمت ها با قلاب نازک رد بکنید. با سوزن هم میتونید این کار رو انجام بدید. وقتی که رد کردید این رو بچینید و بعد با یه فندک این رو بسوزونید دوستان به این صورت. الان بافت ما به این شکل در اومده. الان میخوام بافت این نوع برگ رو براتون توضیح بدم که بافت بسیار ساده‌ای داره دوستان که میتونید شما میل‌های مخصوصی هست مثل قلابه، فقط این قسمتش بلندتر هستش. اگه بخواید مثلا برگتون رو بزرگتر ببافید میتونید از اون قلاب ها استفاده کنید، ولی الان چون ما برگمون کوچک هست از همین قلاب ها میتونیم استفاده بکنیم. ابتدا باید 1 دایره درست بکنیم مثل همون قسمت های قبلی. دونه رو در میارم. چون برگمون میخوایم کوچیک باشه دوستان 6 تا پای کوتاه که بزنیم کافی است. 1 زنجیره میزنم و 6 تا پای کوتاه. 1 2 3 4 5 و 6. 6 تا پای کوتاه که زدید باید این رو سفتش بکنید. این رو سفتش میکنم. این رو سفت میکنم و این قسمت اولین زنجیرمون یه بست میزنم. حالا باید تو هر کدوم از این زنجیره ها به صورت جفت جفت ببافیم. همون پای کوتاه است. 1 زنجیره میزنم. نخ رو هم به همین صورت قرار بدید. تو همین اولین زنجیره 1 دوباره تو همون قسمت یه پای بلند. دوباره تو زنجیره بعدی 1 دوباره تو همون قسمت 2 تا. الان 2 تا به صورت جفت زدیم. دوباره تو زنجیره بعدی 3 تا جفت. تو زنجیره بعدی تو کل زنجیره ها باید جفت جفت بزنید. 4 تا. 5 تا و این قسمت هم 6 تا. پس 6 تا بعد به صورت جفت جفت بزنیم. الان این قسمت رو به هم دیگه وصل میکنیم. ببینید به این قسمت که رسیدیم اولین زنجیره‌ای که به این شکل هست قلاب رو وارد میکنم، از این در میارم. به این صورت در اومد. الان قسمت وسطش رو ما بافتیم. این قسمت رو بافتیم و الان میخوام قسمت برگ رو ببافیم.
با یک زنجیره شروع میکنیم. یک زنجیره شروع میکنیم و بعد ببینید توی اولین زنجیره اینجا 2 تا قسمت داره دیگه این زنجیرها، یکی این سمتش یکی هم این سمتش هستش، یه پر این سمتشه یه سمتش این طرف. یک زنجیره زدم، قلابم رو از اینجا وارد میکنم، یک دونه در میارم و بعد از قسمت زیرش هم قلاب رو وارد میکنم، یک دونه در میارم، به این شکل در میاد. بعد حالا این دوتا رو با هم دیگه، این دوتا رو هم با هم میگیرم، دوباره یک زنجیره میزنم. الان این قسمت رو ببینید 2 تا برجستگی میبینید، 1 2. به اولی کاری نداشته باشید، دومی رو ازش دونه در بیارید. خب زنجیرمون رو باید یک زنجیره این قسمت زدیم. خب از اینجا یک دونه در میارم. خب دوباره توی زنجیره بعدی این قسمتی که بافتیم، دوباره از این سمتش یک دونه در میارم، از قسمت زیرش هم یک دونه در میارم. الان 4 تا به این صورت دونه داریم. دوباره این دوتا با هم، این دوتا با هم، این دوتا هم با هم دیگه. دوباره یک زنجیره میزنم. الان این قسمت ببینید 1 2 3 تا برجستگی داریم. اولی برجستگی روش و کاری نداشته باشید. الان یه دونه از این میگیرم و اینو سفتش کنم. اول یک دونه از این میگیرم، یک دونه هم از برجستگی این سمت. دوباره میرم سراغ زنجیره بعدی، یک دونه دونه در میارم، یک دونه هم از زیرش. دوتا رو با هم، دوتا با هم، دوتا رو با هم، این دوتا هم با هم دیگه. دوباره یک زنجیره میزنم. الان این بار ببینید هر دفعه یک دونه از این برجستگی ها زیادتر میشه و دونه میگیریم. 1 2 الان 3 تا شده. 3. دوباره زنجیره بعدی اینجا هستش. یک دونه از اینجا در میارم، یک دونه از پر زیرش در میارم. دوباره جفت جفت جفت. دوباره این دوتا با هم، این دوتا هم با هم. یک زنجیره میزنم. دوباره از این قسمت ها دونه میگیرم. یک دونه، دوتا، هر دفعه اینا بیشتر میشه. یک دونه هم اینجا، یعنی این برجستگی ها. یک دونه هم اینجا. دوباره میرم سراغ زنجیره بعدی، یک دونه از این سمتش دونه میگیرم، یک دونه از سمت زیرش. دوباره جفتی میگیرم اینا رو، جفتی، جفت، جفت و به این صورت. به همین صورت دوستان دوباره یک دونه زنجیره میزنم، گل رو تا آخر میبافیم این برگ رو. دوباره دونه میگیریم از این قسمت ها. دوباره میریم سراغ زنجیره بعدی، یک دونه از این سمت، دوباره به صورت جفت جفت اینا رو در میاریم. جفت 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 و جفت. باید این رو ببافید تا یه برگ نرمالی بهتون بده. هنوز این کمه، ببینید بعد به این شکل در بیاد. دوباره یک زنجیره میزنم، دونه گرفتنم رو شروع میکنم. نمیگیرم. دوباره میرم سراغ زنجیره بعدی، یک دونه اینجا، یه دونه هم اینجا. دوباره به همون صورت جفت جفت اینا رو در دوباره دیگه اینو انجام بدم. دونه آخر رو میگیرم، دو تا باید این قسمت در بیاد.
تا انتها دوتا در میاریم. الان 1 2 3 4 5 6 7 دیگه همینقدر کافی هستش دوستان. ببینید برگامون رو به همین اندازه در بیاد کافی هست و بعد یک زنجیره میزنم، نخم رو میچینم. نخمون رو میچینیم و بعد با قلاب نازک این رو از این قسمت رو رد میکنیم و با فندک این رو تهش رو میسوزونیم. ببینید برگامون به این شکل باید در بیاد که البته شما میتونید مثلا برای زیر لیوان، زیر بشقاب با همون قلابایی که براتون گفتم اونا رو بخرید و این رو بزرگتر ببافید که حالا بعدا در ویدیوهای دیگه براتون توضیح میدم که چطور این برگ رو میتونید بزرگش بکنید. دوستان دایره های بزرگ رو من تا اونجای ادامه دادم که 1 جفت و 9 تا تک هستش. بعد اندازش هم به این صورته 23 سانت هستش که شما میتونید اندازه ها رو خودتون تغییر بدید برای میزی که میخواید ببافید. ببینید بعد چه اندازه ببافید. بعد از این گل ها 6 تا احتیاج دارید، برگ 12 تا احتیاج دارید و از این گل های کوچیک بشمارم الان 1 2 تا 3 تا 4 تا 4 تا هم از اینها احتیاج دارید. ببینید برای دوختش شما باید این رو برعکس بذارید. کلا روی یک میز بافتتون رو قرار بدید، تکه هایی که بافتید رو قرار بدید، بچینید اون طرحی که مورد نظرتون هست بچینید و بعد همه رو برعکس بذارید. برعکس که گذاشتید ببینید این نخها به این صورت هستش که این قسمتش ببینید شکافته میشه. به این صورت این شکافته میشه. از همین نخ خودش باید استفاده بکنید که مشخص نشه. این رو به این شکل در بیارید، داخل سوزن بکنید و دوختش رو براتون توضیح میدم. برای دوختش همه اینا رو وقتی که برعکس چیدید روی میز باید بدوزید. ببینید اینا گلمون به این شکل هستش، باید برعکسش بکنید. این برعکسش هست. ببینید به این صورت این قسمت میخوام قرار بدم و این رو بدوزم. اینطوری قرار میدم. بعد برگ ها رو هم بعد برعکس میکنم. یه دونش رو مثلا میخوام اینجا بدوزم، یک دونش رو اینجا. به این صورت. خب ببین برگ رو میخوام اینجا بدوزم دیگه. باید این قسمت رو اول من بدوزم. این رو برش میدارم به این صورت. از همینجا، از این پرایی که به سمت خودم هست. یه دونه هم از اینجا با این نخی که گفتم. سرش رو یکم اینطوری آزاد بذارید. بعد اینا رو سرش رو باید حتما با فندک بسوزونید. این قسمت ابتدایی رو 2 تا بست میزنم. که محکم بشه. بعد دوباره یه دونه از این پرا رو با یه دونه از این میگیرم و میدوزم. یه چند تاشو که بدوزید کافی هستش. قسمت آخر رو هم 2 بار میدوزم. بعد نخی که به همین قدر کافی هستش. بعد این نخ رو از لابلای اینا رد میکنم. یه دونم از اینجا مثلا ردش میکنم.
به این صورت. و بعد اینا رو میچینم، از اینجا میچینم، این قسمت رو هم از اینجا میچینم. بعد با فندکی اینطوری که بکنید این دیگه چیز میشه، میچسبه همینجا و اصلا مشخص نمیشه و نمای روی کارمون هم ببینید به این شکل در میادش. کل بافت رو باید همینطور برعکس که گذاشتید گلاتون رو بذارید، برگا رو بذارید به این صورت همه رو بدوزید دوستان. وقتی که دوختیم ببینید بافت ما به این شکل در میاد. این نمای روی کار هست و این هم قسمت پشت کار. ببینید دوختو اصلا مشخص نیست. این قسمت های وسط هم ببینید به این شکل هستش، دوخته شده. همه رو همینطوری بچینید و بدوزید و دیگه بافت ما به انتها رسیده دوستان. من الان اندازه نهایی رو بهتون میگم. دوستان نمای کلی بافت رو من براتون فیلم گرفتم. ببینید بافت ما به این شکل در اومده و اندازش هم 127 سانتی متر شده. یعنی از این اولین گلی که این قسمت هستش تا اون گلی که اون قسمت انتهایی هست 127 سانتی متر شده با توجه به اندازه دایره هایی که بهتون گفتم. اگر میخواید این طرح رو داشته باشید به این صورت باید دایره ها و گل ها رو قرار بدید. ببینید دو تا دایره بزرگ رو من اون سمت قرار دادم و دو تا به این شکل هستش و دو تا دایره های کوچیک رو این وسط به این صورت دوختم و این قسمت هایی هم که نشون میدم قسمت هایی هستش که جای دوختم این قسمت ها و این قسمت رو و دو تا دایره بزرگ رو هم به این شکل قرار دادم این سمت و اون قسمت وسط رو دوختم و گل ها رو ها به این صورت قرار دادم. ببینید به این شکل از گل ها الان اینجا این گل کوچیک رو این سمت قرار دادم و گل بزرگ و دو تا برگ رو این سمت قرار دادم و سری بعد اینا رو جابجا کردم و به این صورت طراحی شده که طرح قشنگی در اومده. ولی شما میتونید طرح‌های مختلفی که بلد هستید رو انجام بدید دوستان. امیدوارم که از این بافت خوشتون اومده باشه. من بافت رو از نزدیک بهتون نشون میدم، به این شکل هستش. اگر خوشتون اومد دوستان عضو کانال بشید و تا برنامه بعد خدا نگهدار.